نمیگن صبر عطسه چقدر، چقدر صبر میاد. دقت کنید تو آهنگا من میگم همه چی رو میزنم غیر از تونی، دقت میکنی؟ یعنی تونی نمیزنم. میگه سفید لباس تو اتو کن، راست میگه. صبح رفتم دیگه داخل این چی میگم بهش، کموده، یه دونه پیدا کردم چروک نبود، نیلو گیر داد، گفت این آستین بلنده. بعد این چروکه هم سالم بود، تنها ایرادش چروک بود، بو نمیداد، تمیز بود، تو سیکل شسته شدم. عوض میخوام من فیلم فیلم میکنم. و این همین این داستان شب مظفری خیلی بامزه شده. حالا ما دیگه مفت قضیه رو بردیم توی یوتیوب، امشب راجبش صحبت میکنیم که ویو وی هم بگیریم اینجا که توف کف دستمون نندازه مارک زاکربرگ ترم. نه ولی من اینو از دید تعصبی، حالا برنامه رو امشب ببینیم میفهمیم، از دید تعصبی و اینا، حالا یه فردا شب برنامه رو بدم نگاه نکردم، آسیب شناسی کردم که یه پاپخون چرا باید این کارو بکنه. دقت میکنی؟ یه پاپخون چرا باید بیاد دیسه یاسو بده؟ به چند دلیل برمیشمرم که چرا این کار کرده. یه سریاش یه تابلو خودتون میدونیم برای بازدید و حالا دیده شدن و حاشیه، ولی یه سری دلایل دیگه هم باز کردم که حالا برین ببینین برنامه رو. چرا انقدر من فیلم فیلم میکنم؟ عذر میخوام، بدترین موقع برای لایو رو انتخاب کردم. من هر موقع لایو میذارم فین هم میگیره. میگه سپی نهارو چی میخوای؟ واقعا ولی چی میخورم نهار امروز؟ اتفاقا قراره با نیلوفر بریم نهار بخوریم. و حالا جالبش چیه؟ اینه که من شب با نیلوفر قرار داریم که بریم شام، بیرون گفتم میبرمش، ولی امروز چک کردم پرسپولیس بازی داره. یه ذره توی چیزم کانفلیکتم، توی مشکل خوردم که آیا بازی فولاد مبارکه ببینم یا زنم رو ببرم شام. این یه پرسپولیسی واقعیه، باید با آرام یه مصاحبه بری. آها اون سیبیله کوکتیل میگفت بگیم بالاخره، یا کوکتیل. آره چرا که نه. ای بابا عذر میخوام، خیلی بده که این. میگه که دیگه چه خبره؟ کوری اومده؟ کوری نهیدم کوری اومد. بزنم اینجا. من این بابا بزرگا میدونم. آهنگ جایی کی میاد؟ آهنگ خب اون بالانس که با مهراد و ایرزا و چیز هست، اسمش چیه؟ سهراب، اما سهراب. بعد خدمت شما شود که بالانس اسمش خیلی ترک خفنیه، اونو من دوست دارم، اون میاد. بعد دیگه کار، یه سری کار با استعدادا میاد. خودم چند تا کار نوشتم، چند تا غم سنگی نوشتم، یه دونه نوشتم خودم خیلی دوستش دارم، اسمش هست مشکل هممون پوله. بخونم. مشکل هممون پوله، مشکل هممون پوله، فقط فرق داره عرض و طولش، یکی میکنه خرج بچهش، یکی میکنه خرج دولش. مشکل هممون پوله، منم بی خیال میشینم خونه، یه چی دراز و قی قواره میپیچم اینه امیر مهدی جوله. اینم میاد، این مشکل هممون پوله، بررسی مشکلامونه که همش سرچشمش پوله. میگه دافم میکنه نوش جونش. این بده، این بده. بعد من حالا شب مظفری رو دوست دارم، حالا راستش رو بگم سیس و بازو و این که بلده از سوشال میدیا مفبری کنه و با من زستیه، و خود یارو فن یاس، یارو فن رپه که رفته فرق فدایی و یاس و اینا رو همه رو میدونست. بعد میگم تو این برنامه یوتیوب رو ببینیم، من آسیب شناسی دقیق کردم که چرا این کاری کرده.
بعد خدمتتون ارشد که بازم اصخایی میکنم که فیلم میکنم به خود تونی نزن، گربه ها دیگه به سه تا رسیدن، یکم داستان آلرژنیک شده دقیقا میکنیم. بعد دیروز هم یه گربه چهارم نزدیک بود بگیریم، خیلی خطرناک شد نگرفتیم. میگه من کرایه خونم رو ندادم تو خوشته. نه به خدا، همه مشکلهای خودشونو دارم، فکر نکن حالا منم چون خونه کرایه خونه ندارم مشکل ندارم. منم بدهی های زیادی دارم که عددش رو بگم شد تو پات پاره میشه. هر کی بنزه خودش مشکل داره دیگه، کسشرهای قانونی، پرونده ها، تازه هزار تا درگیری ذهنی دیگه. اجاره خونه من خدامه که دغدغم مثل قدیم فقط اجاره خونه بود، میدونی؟ نمیخوام چوسی بیام، ولی منظورم اینه فکر نکن یارو یه ذره پول بهش میرسه مشکلا و دغدغاش کم میشه. تا روزی که فوت میشی، به قول آقای کافکا میگه روزی که فهمیدم دارم میمیرم گفتم بالاخره بعد یه مدت زیادی قراره آسوده بخوابم. این بعد داریوش علیزاده کیه؟ من نمیدونم، ضعیف شد من، مشکل از منه. خب بذار ببینم کیا میخوام بیام بالا. این بده او رضا برستشم. نه اینا باید اینوایت تازه چیز بکنید دستم. با من اصلا حالیم نی، قبلا ریکوست میکوست مگه نبود میدادی؟ الان ریکوست رو از کجا باید ببینی؟ شو داستان هستم. خب میگه نکنه کفتربازی. نه بابا، ولی تو فامیلمون خیلی کفترباز داشتیم و حالا نمیگم کیا بودن، ولی بالا پشتمون قفس بود، میرفتیم همیشه نگاه میکردم خیلی پشما میری که این کفتر بر میگرده. میدونه چی میگم؟ خیلی از پارتنرها میرن و بر نمیگردن، معرفت این کفتر رو ندارن. سوسموس. آخ آخ آخ. بعد پوتک رو دیگه اسمشو نمیاریم، بهش میگیم اسمشو نبر. مثل اون بدجنسه تو هری پاتر بود، والدمورت بود، چی بود؟ این بشر هم دیگه اسمشو نگیریم، بگیم اسمشو نبر. همیشه صداش میکنیم اسمشو نبر، چون اسمشو بیاره قوی میشه، میره ویو میگیره. اتفاقا نه پوتک بدم نمیاد، یعنی تو چهرش وقتی میبینم نور میبینم، حالا خارکستگی نمیبینم، میدونی؟ حالا با اینکه مشکل داشتیم و اینا، چهره میبینی آدم هایی که بد میشن چهرهشون میفهمی که بد شده آدمه. خیلی از رهبرای سیاسی رو نگاه بکنی جوانیشون رو با بعدش میبینی چهره دارک شده، میدونی؟ ولی این آدم چهرهش لایته. حالا ببینید چند بار این ویدیو رو میذاره توی یوتیوبش آنالیز میکنه و بالا پایین میکنه. نه ولی اسمشون اول چهرهش چیزه، روشنه هنوز، یعنی اون کسکشی تو چهرهش نیست. خیلی هم این مهمه ها. بعضی موقع مثلا یه سری آدم ها رو میبینی که به ظاهر کلامشون و اینا خیلی مهربونه، ولی چش دروغ نمیگه، چش اون بیناموسیه توش هست، یه رو نوری میمیره تو چشه وقتی آدم بد میشه. خب بعد با لیتو خیلی دوست دارم فیت بدم، نمیدونم چی شد بین ما. رفاقتمون به هم نخورد، ولی کاری نمیدونم چه اتفاقی افتاد. من همین از همینجا مسئولین خواهش میکنم رسیده ای کنم، یه فیت به ما نمیخوره. یعنی اومدم تو شهر برو به اندا پارتی، اون پشتش بیاییم فقط بگیم اندا پارتی، اون قسمت شو باید دقل ما بخونیم. شوخو میکنم با بهزاد عشقه.
یه پیام دارم برای شاه مظفری عزیز که آره، ولی ببین چه جوری مدیا رو دستش گرفت و باید بریم به منیجر این آدم تبریک بگی بعد زنگ بزنی استخدامش کنی. فوش البته من گفتم فریه، یعنی فوش نباید آدم براش پول بده، که فوش میدم، ولی این روزا مردم برای فوش خوردن هم رقابت میکنن. دقت میکنی دیگه، فوش خوردن که نباید حال کنی فوش میخوری، میدونی بهش میگم. آخ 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 آخ، آره دیگه بابا این آلرژیه داست. بابا چشا مشکلی نه، همینه به خدا. من نگاه بری بکنی تو فامیلمون نصفشون شبیه کوریان، اصلا چشا مدلش اینطوریه. بعضی از دختران میگن سکسی، حتی دارم میکنیم چی میگن. نه بابا، بانو دنیا جهانبخت تو لایو سلام عرض میکنم، تو نیلو اونجا بیرونه، اجازه من ندارم. دیدی از اون گفت خدا گفت خودتو جمع کن. سلام میکنم به بانو، میگم که با عمو مهراد زندگی خوبی رو داشته باشم. با تتر فیت بده ناموسن. چشم چشم، چیز میکنم دیگه. دیگه بازی چه باشه سفی فیلم مرداری. اخ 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 دیگه